پسر محکم بغلش کرد و دوباره بوسیدش و گفت کدوم بی‌آبرویی. دختر آروم گفت رسوایی از این بدتر که دیگه دختر نیستم. پسر صورت خیس دخترک و چسبون رو سینه لخت خودش و گفت فدای سرت. خب نبایدم باشی چون دیگه زن منی، دیگه مال منی. دختر گفت چشمم از بابات میترسه، اگه حاضر نشه بیاد خواستگاریم به پدرم میگم میشناسیش که سرت رو تا گوش میبره. از این قصه بوی خون میاد. شما مثل من فکر میکنی؟ بریم ببینیم که کی درست حد زده. دوستان خوب و مهربونم، سلام. به کانال خودتون خیلی خوش اومدین. یه تشکر حسابی دارم بابت لایک و کامنت و سابسکرایب. شما هم که واسه اولین بار دارین این کانال رو میبینین حتما زنگوله رو بزنین که پرونده از دستتون در نره. بریم سراغ ماجرای تلخ و غم انگیز امروز. یه ماجرایی که با یه ذره همراهی و همدلی میشد جلوشو گرفت. داستان امروز رو الدوز برامون تعریف کنه. بریم ببینیم چی داره واسه گفتن. شما فکر کن یه تیکه از بدن عزیزتون میدن دستت، میگن بقیهش معلوم نیست کجاست. همینو ببر قرص بده دفع کن. خیلی ترسناکه خداییش. خدا نصیب هیچ آدمیزادی نکنه، هیچ جای دنیا نکنه. تا تجربه نکنی نمیفهمی این ترسناک خیلی فرق داره با ترسناکای دیگه. بذارید داستان رو از آقا فتح‌الله شروع کنم. آقا فتح‌الله تعمیرکار ماشینای سنگین و اوستای کاربلدی هم هستش. سالی که این ماجرا اتفاق افتاده تازه 50 سال رو رد کرده بود و یه پسر 23 ساله داشت به اسم اصلان. ایشون تا اینجای داستان 2 بار زن گرفته بود که اصلا از زن اولش بود، ولی بعد از تولد اصلان از هم جدا شده بودن. دوری از مادر تو بچگی و اخلاق بد پدر این پسر رو تو نوجوانی میندازه تو دام اعتیاد و به سرعت از تریاک و شیشه از شیشه به کراک سویچ میکنه. با اومدن نامادری یعنی زن دوم فتح‌الله که زن ناسازگاری بود، اوضاع روحی اصلان بدتر هم میشه. سرتون رو درد نیارم. خلاصه که این ازدواج هم به سرانجام نمیرسه و فتح‌الله زن دومش رو هم طلاق میده. ماجرای پرونده ما از وقتی شروع میشه که اصلان معتاد و بیکار تو 23 سالگی به بابای فشار میاره که بعد برام زن بگیری. فتح‌الله هم زیر بار نمیره، میگه تا اعتیادتو نذاری کنار و یه شغل پیدا نکنی از زن خبری نیست. اصلا میگفته خب یکی واسه نامزد کن تا دلخوشی داشته باشم واسه کنار گذاشتن مواد. میگه اصلا تو واسه من زن بگیر، من میام بغل دست خودت تعمیرکاری رو ازت یاد میگیرم که هیچ، قول میدم رو دستت هم بلند شم. این بگو مگوی همیشگی این پدر و پسر همینجور بی نتیجه ادامه داشت تا 6-7 ماه بعد که دیگه به اوج میرسه و اصلان رو مجبور میکنه پرده از یک رازی برداره. اصلان اینا تهران زندگی میکردن، ما هم توی شهر کوچیک که اون موقع بخش یه باغ خیلی بزرگ داشتیم. خانواده ما آقا فتح‌الله فامیل بودیم. عید اون سال که اومده بودن دیدن فامیل، بابام گفت واسه 13 به در بریم باغ. رفتیم و نحسی 13 ما رو گرفت. تو اصلان قبل از اونم به هم حسی داشتین؟ نه چندان، ولی اون عید حالا هوای اصلان فرق داشت. اصرار داشت منو تنهایی گیر بیاره، یه حرفایی میزد که واسه یه دختر 17 ساله خب چی بگم. خب از همون نحسی همون 13 بگو. اون روز همه حسابی مشغول بودن. من رفتم از انباری ته باغ یه چیزی بیارم که اصلان اومد تو در رو چف کرد. 2 بار قبلش تو همون عید منو بوسیده بود. این بار امون نداد. منم دلم رفته بود، دروغ چلا، ولی زورم هم نرسید بهش. چطوری بگم؟ کار از کار گذشت؟ آره، اون چه نباید بشه شد. برخلاف اون چیزی که فکر میکردم شب عروسی و روی تخت خواب نو با رو تختی خوشگل و بوی عطر و اسفند تو خاک و خل انباری با بوی کود و پشکل و پهن. آره؟ برگردیم به جریان بگو مگوهای اصلان و فتح‌الله سر زن گرفتن اصلان. اون روز اصلان اول خودش رو حسابی میسازه و بعد ماجرای روز 13 به در رو اتاق ته باغ رو تعریف میکنه و میگه خلاصه که الدوز افتاده گردنم، در خونه اونا بری نه نمیشنوی. فتح‌الله اولش میگه تو یه چیزی زدی، داری چرت و پرت میبافی. اصلان میگه چرت و پرت چیه بابا، شانس آوردم حامله نشده. فتح‌الله میگه من تو رو بزرگت کردم بچه جون، یه رودل راست تو شکمت نیست. اصلا میگه الدوز عمونمو بریده، براش خواستگار میاد، چند تا رو میتونه رد کنه به امید من. حالا من یه گندی زدم، شما بیا خاک بده روش، بزرگی کن، بدون رسوایی جمعش کن. فتح‌الله میگه باش، اصلا گیرم تو درست میگی، ولی من خودم بعد از زبونش بشنوم. پدر و پسر آخر هفته پا میشن به بهونه سر زدن به فامیلا، میرن خونه پدر الدوز و فتح‌الله منتظر میمونه یه فرصت مناسب پیش بیاد که الدوز رو تنها گیر بیاره تا
تو و توی ماجرا رو از زبون خودش بشنوه، ولی اتفاقی میفته که کل ماجرای الدوز و اصلا فراموش میشه. فتح‌الله چشش میفته به مهمون دیگه اون خونه و انگاری یادش میره واسه چی اومده بودن اونجا. داستان رو از زبون الدوز بشنویم بهتر نیست؟ من از یه ور شرم داشتم که باباش قراره از خودم بپرسه، ولی از یه ور خوشحال بودم که بالاخره تکلیف این ماجرا معلوم میشه. فتح‌الله چطوری به رود آورد؟ مثلا یعنی اومد چی ازت پرسید؟ هیچی نپرسید، اصلا کار به پرسیدن نرسید. عجب. تعریف میکنی واسمون؟ خاله فرخندم 11 سال بود که عروسی کرده بود، رفته بود عراق. شوهر خیلی دوستش داشت، ولی آخرش زور خانواده‌اش چربید و خاله رو طلاقش دادن. آخه چرا؟ بچه دار نمیشد. هیچ دوا درمونی هم جواب نداده بود. شوهرش هم طلاقش داد، راهش کرد خونه ما تا تکلیف صدوین پول خونه‌شون و مهریه‌اش معلوم بشه. که فتح‌الله رو هوا زدش. آره دیگه. بابای حول اصلان چشمش به خاله من که افتاد اصلا یادش رفت برای چی اومده بودن خونم. خلاصه اینجور بگم که واسهتون فتح‌الله همون 2 روز نکبتی که خونه ما بودن خواستگاریشو کرد، وله رو گرفت، قرارمدار همه چیزشو گذاشت. 11 روز بعدم یه عید مذهبی بود، ما پاشیم رفتیم تهران عقد کنون خاله فرخنده و آقا فتح‌الله. خب حالا زیر یه سقف مشترک چی داریم؟ یه عروس نسبتاً جوون، یه شادوماد نسبتاً مسن و یه پسر خیلی جوون و شاکی که حس میکنه کلاه گشادی سرش رفت و هر شب مثل یه مار زخمی پشت در حجره عروس و داماد چنبره میزنه و با الکل و شیشه خودشو بیخیال میکنه. 2-3 هفته میگذره و مستی و عروسی که از سر فرخنده میپره تازه متوجه میشه یه جوون معتاد و علاق و بیکار همیشه تو خونه مزاحمه و مدام خورده فرمایش داره و از همه بدتر عروس خانم نمیتونه اونجوری که دلش میخواد باز و آزاد لباس بپوشه و انگار از چشای اصلان شرارت میباره. فرخنده میشینه زیر پای فتح‌الله که پسرش باید بره سر کار. کلا هم خوبیت نداره وقتی فتح‌الله نیست این دوتا عین پنبه و آتیش کنار هم باشن. آخه فرخنده فقط 12 سال از ناپسرش بزرگتر بوده، ولی از اونجایی که حامله نشده بوده و بچه نیاورده بوده ماشاءالله هیکلش دخترانه مونده بوده و خودش هم که بر و رویی داشت. فتح‌الله هم که خسته شده بوده و دلش می‌خواسته اصلا بره دنبال زندگی خودش، میره خیلی تند و جدی باهاش صحبت میکنه که بره دنبال کار و اصلا هم عصبی و آتیشی جواب میده و خلاصه فضای خونه سنگین تر از قبل میشه. تا 1 ماه بعد از عقد خاله فرخنده و فتح‌الله خان کار می‌زدی به من خونم در نمیومد. حال اصلا هم همچین تعریفی نداشت، بالاخره زیر همون سخت بود چیزایی یعنی میدید که هرس میخورد شب و روز دیگه. تو چیزی از این موضوع به خالت نگفتی که لااقل اون تازه داماد رو راضی کنه تا یه سر و سامونی به وضعیت شما دوتا هم بده؟ اصلا هم سپردم یه وقت چیزی به خالم نگه. خاله خیلی ساده و مهربون بود، ولی تا دلت بخواد دهن لق بود. یعنی اگه خاله میفهمید نصف ایران میفهمید. خب زنگ میزدی با باباش حرف میزدی؟ آخرین باری که زنگ دادم به اصلان یه علم شنگه ای رو انداختم که چشمتون روز بد نبینه. گفتم یا میای خواستگاری یا یه پول درست درمون جور میکنه بیام تهران یه دکتر بالاخره پیدا کنم این رسوایی رو جمع جورش کنه. ولی ای کاش زنگ نزد. اصلا میره سراغ باباشو میگه الدوز گفته خاله خوشگل و جوونمو گرفتی نوش جونه آقا فتح‌الله، ولی گنده پسرت هم جمع کن. فتح‌الله هم میگه من به خاطر تو این کارو کردم که دیگه پسر خاله الدوز بشی. پس 2000 جلو خالش مثل آدم رفتار کن تا از خداش باشه دوماد خواهرش بشی. اصلا از کوره در میره و میگه داری عین سگ دروغ میگی. اگه 2 دقیقه پایین تنت اجازه میده از بغل فرخنده جون پاشو بیا بریم خواستگاری الدوز یا یه پول بده ببرمش دکتر که 2 تا کوک بزنه تا خبر مرگ اون بتونیم یه نفسی بکشیم. بحث بالا میگیره و فتح‌الله با مشت و لگد اصلا رو از خونه بیرون میکنه. پسره 7-10 روزی آواره خونه میشه تا بالاخره با وسادت فامیل برمیگرده خونه، ولی حسابی ساکت و نرم و خوشخلقه، جوری که فتح‌الله میگه کاش قبلا اینجوری زده بودمش تو زودتر آرامش برقرار میشد. چند روزی بعد قرار میشه فتح‌الله بره سمت مراغه برای تعمیر یه ماشین سنگین. اون که دیگه خیالش از بابت رفتار اصلا راحت شده میخواد فرخنده و زندگی رو بسپره به اصلا و آماده سفر بشه که اصلا میگه منم با 3 تا از دوستام قراره بریم بلده مازندران. اصلا سر زور که سفرش رو میبنده و یه پولی هم از بابای میسلفه و میزنه بیرون که بره شمال. چند ساعت بعدم فتح‌الله عازم مراغه میشه. یه روز سر ظهر
آقا فتح‌الله زنگ زد خونمون که گوشی رو بدیم فرخنده. ما هاج و واج مونده بودیم که فرخنده اینجا نیست که. آقا فتح‌الله گفت من اومدم مراغه، فرخنده بهم پیام داده تا تو بیای منم میرم خونه خواهرم. منم خیلی درگیر بودم دیروز و امروز، دوبار بهش زنگ زدم ولی جواب نمیده. از یه ساعت پیشم گوشیش خاموش شده. زنگ زدم به اصلان، اونم شمال خبر نداره. بعد از تلفن آقا فتح‌الله شروع کردیم زنگ زدن این بر اون بر، ولی هیچ جا خبری از خاله فرخنده نبود. آقا فتح‌الله مجبور شد برگرده تهران. فتح‌الله تا میرسه تهران و میبینه خبری از عیالش نیست، به پلیس گزارش مفقودی میده و به اصلا هم زنگ میزنه که سریع برگرده خونه. هیچ نشونه‌ای وجود نداره که فرخنده از خونه بیرون رفته باشه. حتی کیف پول، کلید و موبایلش هم توی خونه بوده. پلیس تحقیقاتش رو شروع میکنه. خوشبختانه زنی با مشخصات فرخنده بین اجساد بدون هویت پیدا نمیشه و استعلام از مراکز درمانی هم بی‌نتیجه است. شاید باورتون نشه اگر بگم که چه موضوع ظاهراً بی‌ارزشی پرونده رو از یه پرونده مفقودی به یه پرونده جنایی تبدیل میکنه. فتح‌الله وسط حرفاش میگه وقتی رسیده خونه دیده فرخنده خونه رو قشنگ تمیز کرده، مخصوصا که همون رو با وایتکس برق انداخته بوده، جوری که بعد از 3 روز هنوز بوش نرفته بود. اینجاست که مادر اولدوز میگه خواهرش به وایتکس حساسیت داره و اصلا از وایتکس برای تمیزکاری استفاده نمیکنه. اونا فکر میکنن باید این قضیه رو به پلیس بگم، ولی اصلا میپره وسط حرفاشون و میگه این موضوع خیلی مسخره است و چه ربطی به پلیس داره آخه. اون میگه به جاش بهتره به پلیس بگن برن عراق سراغ شوهر سابق فرخنده. ولی بعدا فتح‌الله این قضیه وایتکس رو به پلیس میگه. پلیس هم همزمان با پیگیری مفقودی تو عراق از فتح‌الله اصلا بازجویی میکنه. فتح‌الله برای تمام لحظاتی که مراغه بوده شاهد و مدرک محکم داشته. اصلا میگه یک شنبه سر ظهر قبل از باباش رفته بلده. پلیس تو سکوت تحقیقات خودش رو انجام میده تا اینکه خبر میرسه یه مأمور شهرداری پشت یک کارگاه مبسازی توی کیسه زباله سیاه رنگ پای کامل یه آدم رو پیدا کرده، پایی که معلومه پای یه زنه با یه ماه گرفتگی بزرگ روی رونش. پلیس از فتح‌الله میخواد برای شناسایی بره پزشک قانونی که بنده خدا پای نوعروسش رو از روی ماه گرفتگی بزرگ روی رونش شناسایی میکنه. حالا که جنازه پیدا شده، افسر پرونده میره دنبال دوربینای امنیتی کارخونه‌های اطراف تا شاید ردی از قاتل پیدا بشه. تو تصاویر دوربین ها مردی دیده میشه که یه نایلون مشکی دستشه و توی چند تا دوربین تصویرش ثبت شده بوده و در نهایت دوربین امنیتی کارگاه مبسازی همون مرد رو نشون میده که نایلون سیاه رو وسط زباله ها فرو میکنه. پلیس اصلا رو احضار میکنه. اونا بهش میگن که میدونن اون ظهر دوشنبه بلیت شمال داشته نه عصر یک شنبه و طبق آماری که گرفتن صاحب کلبه‌ای که توی بلده اجاره کرده بوده تایید کرده که دوشنبه عصر رسیده بلده، اونم تنها بدون رفقا. اصلا میگه حالم خوب نباشه، اشتباهی گفتم یک شنبه رفتم، ولی از اونجایی که اصلا یک شنبه قبل از باباش زده بیرون پس باید توضیح میداد تا ظهر دوشنبه که سوار اتوبوس شمال شده کجا بوده. اصلا میگه دوستاش برنامه سفر رو کنسل کردن و اون خونه دوستش مونده و فرداش تنها رفته شمال. اینجاست که افسر پرونده فیلم‌های ضبط شده از دوربین‌های امنیتی رو برای اصلان پخش میکنه. اصلان حسابی به هم میرزه و هیچ راهی براش باقی نمیمونه به جز اعتراف. اصلان اعتراف میکنه ظهر یک شنبه از خونه زده بیرون و تا نیمه شب تو شهر پرسه زده بوده و نیمه شب دوشنبه برگشته خونه و اول فرخنده رو خفه کرده و بعد زنگ زده به رفیقی که ازش شیشه می‌خریده و ماجرا رو گفته و خواسته که با پرایدش بیاد کمکش کنه تا جسد رو ببرن، ولی دوستش خودش قاطی ماجرا نمی‌کنه و میگه خیلی رفیقتم که همین الانم پلیس رو خبر نمی‌کنم، پس نه تو به من زنگ زدی و نه من چیزی شنیدم. اصلا هم مجبور میشه جسد رو توی همون تیکه تیکه کنه و تا 5 صبح جوری که همسایه‌ها متوجه رفت آمدش نشن تیکه‌های نایلون پیچ شده رو جاهای مختلفی می‌برده و میسوزونده. اون پا آخرین تیکه بوده که توی گرگو میشه صبح نمیتونه آتیشش بزنه و رهاش میکنه وسط زباله‌ها تا با اولین اتوبوس خودش رو برسونه شمال. تا یادم نرفته اینو بگم که این اصلا بوده که همون رو با وایتکس شسته و با موبایل فرخنده به فتح‌الله پیام داده که میخواد بره خونه خواهرش. واقعا آخر خیلی از این پرونده‌ها فقط به این نتیجه میرسم که با یه ذره توجه و همدلی بیشتر میشه جلوی جنایت بزرگ رو گرفت. اگه فتح‌الله به دغدغه جدی این دوتا جوون یکم بها میداد فرخنده زنده نمیمون. شما هم نظرتون رو برای من بنویسین. ممنونم از لایک و سابسکرایب و مرسی که تا آخر پرونده تنهام نذاشتین. تا پرونده بعدی خدا پشت و پناهتون. خدا حافظ.